خانم ژاله تبریزی هست. خانم ژاله تبریزی فعال ملی فرهنگی و حقوق بشری آذربایجان هست. همچنین فعال در تشکیلات بین المللی زنان فرانسه و فدراسیون دموکراتیک بین المللی حقوق زنان و عضو افتخاری سابق در اتحادیه زنان فرانسه هستند. موضوع سخنرانی ایشان تبعیض مضاعف علیه زنان آذربایجان هست. متشکرم. بعد از انقلاب اسلامی، جنبش برابر طلبی زنان همواره مهمترین جنبش اجتماعی در ایران بوده است. زنان آذربایجانی نیز در سالهای اول انقلاب نقش چشمگیری در شکلگیری جنبش زنان داشتند، اما امروزه بخشی از زنان آذربایجانی میکوشند مبارزه برای برابر حقوقی را در درون جنبش هویت طلب آذربایجان ادامه بدهند، زیرا جنبش سراسری زنان دموکراسی و مسائل عام را مطرح می کند، ولی زنان ملیت‌های مختلف ایران مسائل خاص خود را دارند که در جنبش سراسری یا جدی گرفته نمی شود و یا در حاشیه مطرح می گردد. در نتیجه این تفاوت‌های فرهنگی و اجتماعی، زنان ملیت‌های دیگر در ایران شرایطی را تجربه می کنند که بسیار متفاوت است از آنچه فعالان حقوق زن تصور می کنند و برای تغییرش به مبارزه مشغولند. زنان غیر فارس، علل خصوص زنان آذربایجانی که در اینجا مورد نظر من است، همزمان در چندین جبهه مبارزه می کنند، از جمله 1. مبارزه برای هویت ملی خودشون، مبارزه برای حقوق و هویت زنان، مبارزه برای زبان مادری، 4. محیط زیست، حفظ محیط زیست. یک زن آذربایجانی همزمان هم برای برابر حقوق زنان با مردان و هم برای دفاع از هویت فرهنگی و ملی خود مبارزه می کند، یعنی از یک طرف به خاطر هویت جنسیش با ستم جامعه مرد سالار در خانه و محل کار و روابط اجتماعی و سنت ها روبروست و از طرف دیگر به خاطر غیر فارس بودن از صدم و تبعیض ملی در رنج است. امروز زن آذربایجانی در هر دو مورد با آگاهی رسیده است و می داند که حل هر یک از این مشکلات بدون حل دیگری کامل و پایدار نخواهد بود. لذا زن آذربایجانی یا ملیت‌های دیگر اکنون در شرایط بسیار حساسی قرار دارد. از یک طرف بار مبارزه بر علیه قوانین قرون وسطایی جمهوری اسلامی را به دوش می‌کشد و از طرف دیگر به خاطر دفاع از هویت ملی و زبانی خود مورد تبعیض واقع می‌شود. به طوری که همه می‌دونیم سیستم آموزشی ایران به خاطر نادرست بودن روابط مادر و فرزند را تحت تأثیر قرار می‌دهد، مخصوصاً اگر
مادر تحصیلات زیادی نداشته باشد یا کلن بی‌سواد باشد، عملا رابطه عاطفی و فرهنگیش با کودکانش قطع می گردد و آنها را از یکدیگر بیگانه می سازد، زیرا زبان آموزشی رسمی به زبان مادری نیست. به گفته متخصصین زبان، آموزش زبان مادری از دوره جنینی نوزاد شروع شده و در طول تمام زندگی ادامه پیدا کرده و تکامل می‌یابد. وقتی که کودکی بعد از پس از تولد یادگیری زبان مادریش را ادامه می‌دهد، دنیای پیرامون خود را نیز با این زبان شناسایی کرده و به آنها مفهوم می‌بخشد. ورود کودکان به مدرسه جهت آموزش سواد خواندن و نوشتن در واقع مرحله تکمیل آموزش زبان مادری است، یعنی کودکان در این مرحله زبان مادری خود را به صورت سیستماتیک آموزش دیده و نسبت به آن زبان باسواد می شوند. اگر آموزش در این مدارس به زبان مادری باشد، محصلین به دلیل آشنایی پیشین با زبان مادری خیلی راحت‌تر می توانند دروس را درک کرده و یا یاد بگیرند. بنابراین بین زبان مادری و هویت رابطه مستقیم وجود دارد و نماد هویتی هر انسان زبان اوست. عدم تحصیل به زبان مادری ستم ملیتی برای زن ترک، عرب، کرد، بلوچ، ترکمن بسیار دردناک است و او را عقب نگه می دارد. مثلا راحله زمانی که صدم سگانه بر او رفت و با اینکه قاتل نبود اعدام شد. او به خاطر زن بودن، فقیر بودن و غیر فارس بودن که زبان دادگاه را متوجه نمی شد قربانی گردید و نتوانست از خود دفاع کند، وکیل هم نداشت. و یا سکینه محمدی آشتیانی که حکم سنگسار خود را امضا کرد، زیرا دادگاه به زبان فارسی بود و او سواد نداشت و زبان دادگاه را نمی فهمید. باید قبول کرد که شرایط اقتصادی، سیاسی و فرهنگی در زندگی زنان ترک، کرد، بلوچ، ترکمن تأثیر دارد. زن ترک به هویت فرهنگی خود وابسته است و این وابستگی در رفتار و گفتارش تأثیر دارد. مسائل و مشکلاتی که یک زن ترک در جامعه ایران با آن روبروس برای زنان مرکز نشین و فارس زبان قابل درک نیست. زن ترک هم به خاطر جنس دوم بودن و هم به خاطر ترک بودنش با ستم مضاعف روبروست. سیاست های جنسیتی رژیم و مواد زن ستیز قانون اساسی جمهوری اسلامی دست در دست بافت اجتماعی مرد سالار همه زنان را فارغ از پیشینه فرهنگی و اجتماعیشان مورد هجوم جنسی قرار داده است. در این میان آنچه که از دید مبارزان حقوق زن پنهان میماند و یا نادیده انگاشته می شود، تبعیض مضاعفی است که زنان ملل غیر فارس از آن رنج میبرند. تبعیض مضاعف جنسی و نژادی این زنان را بیش از همه اقشار جامعه ایران مورد ستم و ظلم قرار داده است. این تبعیض مضاعف نتیجه بی‌توجهی به تفاوت‌های فرهنگی و تاریخی این ملل است. به هر حال مجموعه این تفاوت‌هاست که به فعالیت‌های زنان غیر فارس رنگی دیگر می‌دهد و اینجاست که چرایی گرایشات هویت‌خواهانه زنان غیر فارس در چهارچوب ملی‌گرایی واضح‌تر می‌شود. دولت‌های قبل و بعد از انقلاب کوشیدند کلاس‌های مبارزه با بی‌سوادی در مناطق غیر فارس تشکیل دهند.
اما چون این کلاس ها به زبان مادری نبود نتیجه خوبی نداشت، زیرا آموزش زبان دوم به زنانی که سنی از آنها گذشته بود نمی توانست بازده درستی داشته باشد. در نتیجه اغلب کلاس ها را ترک کردند و آنچه را هم یاد گرفته بودند به زودی فراموش کردند. اما این آموزش اگر مثل سایر کشورهای جهان سوم به زبان مادری انجام می گرفت مفیدتر واقع می شد. در هر حال زنان آذربایجانی نباید هویت ملی خود را فدای هویت جنسی خود بکنند و همچنین هویت ملی نیز نباید مانع دفاع از هویت جنسی زنان بشود. به طور کلی ملیت و جنسیت هر دو معقوله هویتی هستند. جنبش زنان و جنبش ملی در هر دو از جنبش‌های اجتماعی به شمار می‌روند. حقوق زنان و ملیت‌ها هر دو در اسناد منتشره مجامع بین‌المللی و همچنین طی کنوانسیون‌های سازمان ملل متحد به نحو بارزی مورد تأکید قرار گرفته است. ایران هم یکی از امضا کنندگان آنهاست، ولی هنوز دو سوم از اهالی کشور از ابتدایی ترین حقوق خود یعنی تحصیل به زبان مادری محرومند و از طرف دیگر متاسفانه حکومت مداران در رابطه با این مسئله رفتار غیر دموکراتیک و خشن دارند و هنوز واقعیت کثیرالمله و چند زبانه بودن ایران را نپذیرفته و به تبع به فرهنگ سازی در این زمینه نمی پردازند. با تشکر از توجه شما.